فصل آیس فیشینگ اینجا شروع شده و یه جایی به محض این قدم برداشتم، اولین قدمی که برداشتم رفتم توی یخ و یخ شکست و اون آگری که داشتم کلا رفت توی دریاچه، غرق شد. هرچی میزنم پایین نمیره، 2 متر برتر. حالا ضخامت یخ رو چطوری اندازه میگیریم؟ اینطوری باید هر کاری بکنیم که توی یخ نشکنه و توی آب نریم. اونجاست که این وسیله چهارم که بهش میگن اسپات بار یا دیلم خیلی خیلی کمک میکنه. سلام بچه‌ها، فصل آیس فیشینگ اینجا شروع شده. یک چند روزی هوا خیلی خوب سرد شد و یخ تشکیل شده. این مقداری اومدیم برای اولین بار آیس فیشینگ و فکر کردم یه ویدیویی بسازم راجع به ایمنی روی یخ، چون واقعا مهمه و به راحتی میتونه آدم جونش از دست بده توی این کار. حالا یه چند تا مثال میزنم بعداً، ولی به خاطر اینکه آب خیلی سرده، اگه خدا نکرده یخ بشکنه داخل آب برین، این قلب سعی میکنه که حسابی کار کنه و خون رو پمپاژ کنه و اینقدر کار میکنه که میتونه به سکته قلبی منجر بشه. یه جایی من میخوندم 45 ثانیه تو این آب کافیه که سکته قلبی بیاره و حد اکثر میگن تا 10 دقیقه، اینو بیشتر دوام نمیاره در حالت عادی. بنابراین اصلا ساده نگیرین این بحث ایمنی روی یخ رو. و منم فکر کردم هم به خاطر اینکه کلا ماهیگیری و مخصوصا ماهیگیری یخ دوست دارم و هم به خاطر اینکه بعضی موقع ویدیوهایی که ما یوتیوبرها میسازیم بقیه رو تهییج میکنه که برن آیس فیشینگ بدون تجربه قبلی و یا اینکه حتی خیلی زودتر از حد موعدی که یخ امن هست و این ممکنه خطرات ایجاد کنه و فکر کردم یه جوری مسئولیت من هم هست که تا اونجایی که میتونم آگاهی بدم. حالا یه خاطره اولش بگم. 3 سال پیش دقیقاً روی این دریاچه ما اومده بودیم ماهیگیری، همین موقع سال تقریبا دیسمبر اینا، و اومدیم ماهیگیری برای سری ماهی قزل‌آلا. ماهی هم خوب میگرفتیم، یخ هم اوکی بود اون جایی که داشتیم ماهیگیری میکردیم، تا اینکه من طبق معمول یکم حوصله‌ام سر رفت، تصمیم گرفتم برم جای دیگه دریاچه و تا می‌خواستم برم نزدیک اون جایی که اون گوشه هست اونجا ماهیگیری کنم و راه افتادم رفتم به اون سمت. یک از این درلایی که باش سوراخ میزنیم آگر دستم بود و راه میرفتم چون فکر کردم که یخ امنه و یه جایی به محض این قدم برداشتم، اولین قدمی که برداشتم رفتم توی یخ و یخ شکست. یه دوستی همراهم بود که دورتر نشسته بود، اصلا هیچی نشنید اینا. من یکم اولی سعی کردم بیام بیرون، دیدم که یخ مرتب پشت سرم میشکنه. یه سوراخ دومم درست کردیم و یخ بازو بازتر میشد. یه کمی ریلکس کردم، چون قبلا راجبش خونده بودم، میدونستم باید چیکار بکنم. خودم برگردوندم به پشت به کمر و پا زدم و از نهایتا از اونجا بیرون اومد و خیلی شانسم گفت که در واقع به خیر گذشت. اون آگری که داشتم کلا رفت توی دریاچه، غرق شد و بعد از چند هفته که یخ خیلی محکم‌تر شد اومدیم با دوستم سعید دوربین انداختیم، جاشو پیدا کردیم و با کمک قلاب خیلی بلند و یه چوب خیلی بلند می‌بینید اینجا اینو از آب در آوردیم و بعدش هم بردم خونه من، یه عمل جراحی روش انجام دادم، تقریبا شروع به کار کرد و همه چیز درست بود به جز یک باتریش. خلاصه کل اون قضیه به خیر گذشت، حتی وسیله‌ای که از دست داده بودیم رو بازیافت کردیم. اما خواستم بگم که خیلی یخ میتونه به راحتی تغییر کنه، از یه نقطه به نقطه دیگه تو فاصله 1 متر میتونه خیلی ضعیف بشه. حالا دلیل این چی بود؟ این جایی که من رفتم توی یخ ظاهرا از قبل یه گروه دیگه اومده بودن، یه سوراخ خیلی بزرگ زده بودن به قطر حدود 1 متر اینا و بعدم مثلا شب قبلش یه برفی اومده بود رو اینو پوشونده بود و مشخص نبود. این داستان اول در مورد خودم پیش اومد و خیلی به خیر گذشت. البته وسایل ایمنی داشتیم و اون در واقع جونمو نجات داد که یکم جلوتر راجع بهش صحبت میکنم. اما مورد دوم، یه جایی هست ما ماهیگیری میکنیم به بی آف کوینتی که جای معروفی به خاطر موج جریان آب زیادی که داره، خیلی ناحیه خطرناکی برای ماهیگیری، ولی خب در این حال خیلی هم ماهیگیرا دوست دارن چون که ماهی والای توش هست و ماهیگیریش خیلی باحاله. و یه آقای به نام تایلور چند سال پیش ظاهرا عصری میره ماهیگیری و موقع برگشته متاسفانه یخ میشکنه و غرق میشه. کسی هم همراهش نبوده و خلاصه طفلی فوت میکنه، پسر جوانی بوده و
یه یاد بود اینجا گذاشتم براش، این سنگ و سنگچینی که می‌بینین و سری از وسایل خود تایلر رو گذاشتن اینجا، هم برای احترام بهمون، هم برای یادآوری به بقیه ماهیگیرا که هیچ وقت یخ رو دست کم نگیریم. سال چند موردی پیش میاد، هر سال حداقل چند مورد هست که آدم متاسفانه توی یخ میرن و غرق میشن. حالا اونایی که ماهیگیرن یا حتی اسکیتینگ میکنن روی یخ یا اسکی روی یخ میکنن، خلاصه این کارا. و این پیش میاد و فقط با آگاهی و وسایل ایمنی و روش‌های ایمنی هست که میشه جلوشو گرفت. بخاطر همین فکر کردم این ویدیو رو درست کنم. امیدوارم که اگه قصد دارین که آیس فیشینگ بکنین به دردتون بخوره. حتما اگه این تجربه رو ندارین لطفا این ویدیو رو نگاه بکنین، نه به خاطر دیدن ویدیوی من، به خاطر امنیت خودتون. و اگه کامنتی توضیح هم داشتین خوشحال میشم اینجا بنویسید. من این ویدیو دیگه هم حتما میسازم راجع به اینکه چطوری بتونین پیش بینی کنین قبل از اینکه اصلا برین یه منطقه‌ای، بتونین پیش بینی کنین که مثلا اوضاع یخ چطور هست، تقریبا به اندازه کافی ضخیم هست نیست، اصلا تشکیل شده نشده، و بعد که رفتین اونجا خب خودتون میتونین امتحان کنین و تصمیم بگیرین که وارد دریاچه بشین یا نه. خب قبل از اینکه راجع به ایمنی روی یخ صحبت کنیم، بهتره یه کمی راجع به خود یخ یه گپی بزنیم و اون این هست که یخ انواع اقسام مختلف داره و کیفیت این یخ خیلی فرق میکنه، خیلی خیلی زیاد استحکامش رو فرق میکنه. به طور کلی طبقه بندیش میکنن به یخ سیاه و یخ سفید. یخ سیاه در واقع سیاه نیست، شفافه. این اول مشخصشه که میتونید به راحتی اونورش رو ببینین، مثل یخایی که بعضی موقع توی یخچال درست میشه. و این یخ معمولا خیلی محکم هست، محکم‌ترین یخ این نوع هست. مشخصاتش اینه که حباب خیلی کم داره یا اصلا نداره. اگر روش راه برین ترکاش رو میتونید خیلی راحت ببینین، چون که به خاطر شفاف بودنش. وقتی روش راه میرین اگر نازک باشه صدای ترک خوردنش رو میشنوین، یا اگر وسیله ماشین چیز روش راه بره خیلی راحت صدای ترک خوردنش رو میشنوین. یکی دیگه از مشخصاتش این هست که اگه بهش ضربه بزنین با سنگ یا فلز یا چیزی، پژواک خیلی تیز و صدای محکمی داره، صدای انعکاسش رو قشنگ میشنوین. ببین الان این یخ چقدر ترده. ترک رو میبینی؟ یه ترک اینجا درست شد، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا. برعکس اون یخ سفید هست که یخ ضعیفی هست، پر از حباب. دلیل اصلا که سفید هست این که پر از حبابه یا اینکه از برفای فشرده تشکیل شده و بهش ضربه بزنید صدای خیلی بم یا اصلا بدون صدا هست. ترکاش رو نمیبینین، اگر روش راه برین ترکش رو حس نمیکنین، صدای ترک شنیدنش رو. و مشکل اینجاست که چون ما معمولا آدما چشمی عمل میکنیم، خیلی موقعا چون همین ترکا رو نمیبینیم و صدای ترک خوردن رو نمیشنویم یا صدای یخ رو نمیشنویم، احساس امنیت بیشتر روی یخ سفید میکنیم که کاملا برعکسه. به خاطر همین توصیه من هست که اول سعی کنین یخ رو یکم بشناسین، یه نگاهی ارزیابی بکنین و اگه یخ سفید هست با احتیاط خیلی خیلی بیشتری روش راه بریم. خب حالا با این مقدمه بریم سراغ این که اصلا یخ امن چی هست و کی میتونیم روی یخ بریم. اگه جاهای معتبر مثل منابع دولتی، پلیس و اینجور جاها رو بگردین، می‌بینین که توصیه اینه که یخ هیچ وقت سیف نیست، هیچ یخی سیف نیست، امن نیست. و دلیلش اینه که طبیعت غیر قابل پیش بینیه. به علاوه اینکه یه جایی هست که حتی ممکنه کل دریاچه یا اون منطقه یخ زده باشه ولی یه جاییش ضعیف باشه به خاطر وجود یک چشمه، جریان آب، یا مثل موردی که واسه خود من پیش اومد که آدمای قبل از من یه جای رو سوراخ زده بودن، اونجا یخ از بین رفته بود، بعد برف روی اونجا رو پوشونده بود و اصلا نمی‌شد دید که زیر اینجا در واقع منطقه خاص، این نقطه خاص یخش امن نیست. به خاطر همین توصیه کلی این هست که هر وقت روی یخ میرین بسیار با احتیاط برین که حالا موردش رو میگم چطوری چک بکنین. اما در صورت به عنوان یک گایدلاین کلی میگن اگه 4 اینچ یخ سیاه باشه آدم میتونه روش راه بره با تقریبا احساس امنیت کامل. واسه اینکه وسایل مثل اسنوموبیل، ATV و این چیزا رو ببرین حدود 8 اینچ یخ لازم دارین. ماشین 12 اینچ و بیشتر از 12 اینچ اگه باشه میتونید ماشین سنگین‌تر مثل تراک رو ببرین. البته اون به شرط اینکه برف نباشه، ماشینتون گیر نکنه و هزار تا فاکتور دیگه. خود شخص من اصلا توصیه نمی‌کنم ماشین رو ببرین. خیلی دیدم ماشینایی که توی یخ فرو رفتن، گیر کردن توی برف و غیره. حالا ضخامت یخ رو چطوری اندازه میگیریم؟ خیلی موقع گزارشایی هست از لیک‌های دریاچه‌های معروف که مثلا این دریاچه ضخامت یخش فلان جا اینقدره. اون رو میتونید بخونید به عنوان یک نقطه شروع، اما بهتر است خودتون چک بکنین. و یکم جلوتر توضیح میدم، یه ویدیویی توضیح میدم که چطوری میتونید یه ایده کلی از ضخامت یخ و استحکامش بگیرین.
اما بهترین راه این است که سوراخ بزنید و یخ رو با خطکش یا یه چوبی یه چیزی اندازه بگیرین یا با دستتون وجب بگیرین خلاصه، یا اینی که یه تیکه از یخ رو در بیارین کلا به صورت سالم و اونجا قشنگ ببینین اندازه بگیرین. کیفیتش هم مشخص میشه اونجا که یخ شفاف سیاه هست یا یخ سفید و ضعیف. به علاوه اینکه خود این پروسه شکستن و جدا کردن یخ به شما یه ایده میده که چقدر این محکم و مطمئن هست. خب حالا یخ رو چک کردیم، یه ایده داریم چطوری شروع کنیم، از کجا شروع کنیم، بریم روی یخ و چه وسایل ایمنی باید داشته باشیم. توی ویدیو کوتاه این رو توضیح میدم. خب اجازه بدید یکم راجع به وسایل ایمنی که روی یخ لازم داری صحبت بکنیم. من 4 تا وسیله رو توصیه میکنم. اولش این لباس هست بهش میگن فلوتیشن سوت یا فلوت سوت. دو تیکش رو میتونی پیدا کنی، همینطور یه تیکش. این یه تیکش هست. داخل این لباس از بالا تا پایین یه لایه عایق فوم هست که هم شما رو شناور نگه می‌داره، باعث میشه اگه یخ شکسته شد زیر یخ نرین و گیر نکنین، و هم یه مقدار عایق هست و اتفاقی که میفته آب وارد این لباس میشه در هر صورت، اما چون زیاد سیرکله نمیشه، زیاد چرخش نمیکنه، با بدنتون گرم میشه، با دمای بدنتون، و هایپوترمیا رو جلوش رو میگیره، در واقع شوک حرارتی پیدا نمی‌کنید. باعث میشه مثلا به جای 10 دقیقه بتونید 50 دقیقه دوام بیارین و این کمکتون میکنه که زمان کافی داشته باشین از آب از خارج بشین. این شماره 1. شماره 2 این بهش میگن آیس پیک. شما اگه خدا نکنه روی یخ بیافتین و مخصوصا یخ سیاه باشه، یخ لیزی باشه، نمیتونید دستتون هر جا بخواید بکشین سر می‌خورین و مرتبه میافتین توی اون گودالی که شکسته شده، جایی که یخ شکسته شده. از این استفاده میکنید. ببین اینا به این صورت هست، وقتی که فشار بهش وارد میشه یه نوک مثل میخ هست که ازش میزنه بیرون و این به شما کمک میکنه که بتونید خودتون رو بکشید روی یخ. در واقع اگه توی یخ افتادین به این صورت اینو میزنید روی یخ، این نوکای تیز میاد بیرون و میتونید باهاش خودتون رو بکشید از اون گودال بیرون. شماره سومی، مورد سومی این سوت هست. مجددا اگه خدا نکنه توی آب بیفتین نفس حبس میشه توی سینه و این باعث میشه که نتونید داد بزنین کمک بخواین. یه سوت داشته باشین میتونید سوت بزنین و بقیه رو کمک کنین. اینطوری. اما این همه مال موقعیه که توی یخ افتادین که امیدوارم هیچ وقت پیش نیاد واسهتون. خیلی خیلی کم پیش میاد، ولی هر حال باید اینا رو داشته باشین واسه همون یه موردی که خدا نکرده ممکنه پیش بیاد. باید هر کاری بکنیم که توی یخ نشکنیم و توی آب نریم. و اونجاست که این وسیله چهارم که بهش میگن اسپات بار یا دیلم خیلی خیلی کمک میکنه. وسیله ساده، چیز خاصی نیست، دیلمه. ببینید سرش تیزه، بقیه‌اش هم یه دسته فولادیه، دو تیکه یک تیکش هست و کاری که میکنیم با این روی یخ ضربه میزنیم و بسته به تعداد ضربه‌هایی که لازمه که یخ شکسته بشه یه ایده‌ای به شما میده که این یخ به اندازه کافی مستحکم هست یا نه. مثلا واسه شخصی با وزن و مشخصات من اگه 3 بار یا بیشتر بزنم و یخ شکسته نشه خیالم راحته میرم روی یخ، اما اگه 2 بار 3 بار 2 بار یا کمتر بشه احتیاط میکنم و برمیگردم میرم خونه. جلوتر نشون میدم که چطوری از این استفاده کنین. خلاصه این وسایل رو داشته باشین. یه مقدار سرمایه گذاریه، مثلا خود این لباس چیزی بین 400 تا $1000 کانادایی هزینه‌اش هست، ولی جونتون رو میتونه نجات بده. بریم سراغ قسمت بعدی. خب حالا به جز وسایل ایمنی چند تا نکته مهم دیگه هست راجع به آیس فیشینگ و کلا روی یخ رفتن، یخ دریاچه. یکی اینکه هیچ وقت تنها نرین، واقعا هیچ وقت تنها نرین. موردی که عرض کردم تیلور که بنده خدا فوت کرد، اون یکی از خب ایرادات این بود که تنها رفته بود و توی تاریکی رفته بود، ماهیگیری و کسی نبود که نجاتش بده. به خاطر همین حتما 2 نفره 3 نفره بیشتر برین، یا حداقلش این هست جایی برین که آدما هستن و دور و برتون هستن یا قبل از شما رفتن اونجا و در دیدتون هستن، میتونید ببینینشون. اگر با افراد دیگه میرین سعی کنین با فاصله نسبتا کمی از هم دیگه برین، فاصله زیاد از هم نگیرین، در این حال به هم نچسبین، چون که خود وزن زیاد چند تا آدم کنار هم میتونه باعث شکسته شدن یخ بشه. از همون اول که وارد دریاچه میشین با این دیلم یا اسپات بار یخ رو بزنین، چند بار چک بکنین. اگه احساس امنیت نکردین سریع برگردین و این میتونه هر لحظه تغییر بکنه. بسیار پیش اومده که ما یه جایی مثلا ضربه میزنیم با این دیلم و میبینیم 4 بار 5 بار سوراخ نمیشه، ولی 1 متر اون طرفترش به راحتی سوراخ میشه. به خاطر همین اگه یک بار زدین سریع اطمینان نکنین که حتما 5 متر اونورتر هم سیفه و میتونید ادامه بدین. هر قدمی، هر چند قدمی که برمی‌دارین حتما یه ضربه بزنین. خب میخوام یخو ببینید، اینجا الان یه منطقه خاکستریه
اینجا ببینید 1 2 3 4 5 6 8 9 هرچی میزنم پایین نمیره. 2 متر برتر 3 تا ضربه اینجا 2 تا. اگه میبینین که اون ضربه دیلم خیلی بهتون ایده نمیده، سعی کنید یکی یخ رو سوراخ کنین، جدا کنین و خودتون اندازه بگیرین ببینین چقدر هست و بر اساس اون عمل کنین. سوانه چیخ سفیده تا اینجا ببینین 5 اینچ یخه. یه مورد دیگه این که به دوستی، آشنایی، فامیلی، کسی خبر بدین که کجا میرین، کدوم منطقه دریاچه میرین واسه آیس فیشینگ، که اگه خدا نکرده حادثه چیزی پیش اومد یا مثلا دیر از شما خبری شد بتونن تماس بگیرن یا آیدیایی به کسی بدن که کجا هستین و کمک بگیرین. خب بچه‌ها امیدوارم این ویدیو به دردتون بخوره، مفید باشه براتون برای رفتن امن روی یخ و امیدوارم هیچ وقت مجبور نشین اون نکات نجات دادن خودتون و غیره رو استفاده کنین. اگه ویدیو مفید بود لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره و کامنت هم بگذارین. خوشحال میشم کامنتاتون رو ببینم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.